داستان گربه‌ای به اسم نخودچی رو می‌گفتن. الان 5 چهارشنبه میشه شماره دو بهم بزنیم لباس این پر بهت حال میده و بهش حال میدیم باشه وقتی به میگی نگی اینجا خوشت نمیاد؟ بذارش هم رو میز یه کارش آره میشه این صدقه رو حساب بکنیم چیزی نداره سرعش لیمونات بخوری؟ عکس اولکو بولکو
کجا قراره بود بره؟ این رنگی چی؟ اون هفته بهتر میشه باری کرده من حرفی ایشونه که هر موقع طوری من به علاوه حال نکردم چقدر اینجا خونه که بچه رو سرش نمیبینم نه ببین اونجایی که هم دیگر اونش هم رفت ماره یه دون مستقیم را بشه
برنامه بهت بگم خب من گفتم که نه واسه بده گوشی بدی به گوشی میدونی من کی برمیگردم خونه شب؟ شده ای وایسا من اینا رو ببینم این خاصی شده نه اونجا را داره ولی باید این چنده خواهد؟ قاطی کرده دیگه قط زده قط زده خودت بکش دیگه ببخشید میتونم یه عکس بابا نتدن سوال سام مشتنان سودان 24 80 بدون بیگاز بزن پس تاریکی هم اصلا نگید دست من رو بگیر تا لحظه آخر گرمایه آبی تو دست داستان گربه به اسم نخودچی رو میگم این نداره دوباره شما توی در را میشه به ما اینجا اشارم دو برابر کفه شد من نزدم خودت گفتی تو اوجه تیم خودمون مشاهش کنیم تو گوشیمون چیه؟ کلا خاور من فقط پروژه USB داره نیمتنه قربونه اینو شده بفرستم چیز عادی خروجی دیگه ای نداره بگید حتما زیاد فاصله نشه فاصله نشه قطع میشه کاملا
اینا چوب سیگار؟ نه نسبت به بازار خیلی گرونه. رو خاله ها آره این آیدا کوتاه یه دونه بلنده نمیدونم آستینش اونجوریه آستینش چپ راسته بیا باشه من میرم تو ساختمون ها